سال بعد از جنگ ایران و عراق روایت زنانی که در خط مقدم بودند، چرا سهم آنها در جنگ دیده نشده؟ روایت کودک سربازان جنگ ایران و عراق، کودکانی که در سنگر گریستند و راهی میدان مین شدند. و استاد آواز ایران 80 ساله شد. سلام، خوش آمدید به برنامه خبرنگاران این هفته. هفته گذشته 40مین سالگرد جنگ ایران و عراق بود. جنگی که در 31 شهریور 1359 آغاز شد و 8 سال طول کشید. در جنگ ایران و عراق از زنان کمتر صحبت شده. چه زنانی که به جنگ رفتن و چه زنانی که جنگ به خانه و شهر آنها آمد. زنان ایرانی در دوران جنگ در نقش‌های مختلفی ظاهر شدند. اما روایت رسمی جمهوری اسلامی ایران درباره 8 سال جنگ ایران و عراق روایتی مردانه است. جزئیات بیشتر از فرین عاصمی. زنان ایرانی در دوران جنگ در نقش‌های مختلفی ظاهر شدند. نه تنها اسلحه به دست گرفتند و در بعضی موارد جنگیدند و به پشت جبهه ها رفتند، بلکه از زخمی ها پرستاری کردند، از انبارهای اسلحه نگهبانی کردند، به جبهه ها غذا رساندند و در یک کلام در صحنه حاضر بودند. عملیات شده بود و خیلی از مجروحامان نیمه جون واسطه بودن و آرپیچ زنه زده بودن، دستش آرپیچ افتاده به زنه. برداشتم، هی گفت خواهر تو جان فاطمه زهره گلوله حرام نکنه، بودم اینجوری کرده برو بابا. تانک های عراق داشت میامد، مجروحامان همه بیشترشون زنده بودن. یه دفعه گفتم بیا فاطمه زهره، پام تکان دادم به سنگر، زدم خورد به اولین تانک. تانک زده شد، اونا دیگه نتونستن بیان دیگه واندن که نیرو جدید رسید. وقت زدم خودم قش کردم. اینها نقشه است که به ندرت در رسانه های تحت مدیریت حکومت ایران به آنها اشاره شده. هر آنچه از جنگ گفته شده مردان هستند و نقششان در جنگ. اگر هم صحبتی از زنان بوده، تصویری از پختن و شستن و بچه داری بوده یا اینطور که تلویزیون دولتی ایران به تصویر کشیده. ما فکر میکنیم وظیفه خواهرها بعد از رفتن این برادر به جبهه چیه؟ حمایت از اونها، پشتیبانی کردن از پشت جبهه، کمک کردن، حجابمون، حفظ حجابمون از همه واجبتره. در گفته های بالاترین مقام های جمهوری اسلامی هم بر این نقش تاکید شده. من وقتی که در تلویزیون میبینم این بانوان محترم را که اشتغال دارند به همراهی کردن و پشتیبانی کردن از لشکر و از قوای مسلح، ارزشی برای اونها در دلم احساس میکنم که برای کسی دیگری نمیتونم اینطور ارزش قائل بشم. بر اساس آمار بنیاد شهید، تعداد زنان کشته شده در جنگ ایران و عراق 6428 نفر است. 500 نفر از این زنان در جبهه جنگیده بودند. تعداد جانبازان زن هم 5735 نفر است. در و دیوارهای شهرهای مختلف و پوسترهای جنگ همه مردانه هستند. هیچگاه تصویر زنی که در جنگ کشته شده در نقاشی‌های روی ساختمان‌های شهر دیده نمی‌شود. سهم زنان کشته شده در جنگ از کوچه‌ها و خیابان‌هایی که معمولاً نام شهید می‌گیرند محدود است. سال گذشته شورای شهر تهران گفت قصد دارد نام زنان کشته شده در جنگ را هم به کوچه‌ها اضافه کند. در طول 8 سال جنگ ایران و عراق بیش از 22000 امدادگر زن و بیش از 2000 پزشک زن به جبهه‌ها اعزام شدند. سیمین یکی از این پرستارها بود. هر کسی در حد توانش باید کاری میکرد. منم داوطلب شدم برم جبهه. به عنوان یک زن خیلی تحقیر شدم. چادر رو برامون اجباری کرده بودن. خیلی ما زنها رو آدم حساب نمیکردن. جامعه زیاد حامی ما نبود. به همون دلیلی که بقیه مواقع هم زنها رو حساب نمیکنن. به نظرم براشون کسر شأنه که بگن زنها هم در جنگ نقش داشتن. چون کلن جایگاه زنها رو تو خونه میبینن. در سالهای اخیر بسیاری از فعالان حقوق زن از سیاست جمهوری اسلامی نسبت به زنان انتقاد کردند.
سیاست جمهوری اسلامی در همین واقع این که این همه ادعا در گروه های مخدمون حتی گروه های اصلاح طلب هم کردن که حالا به هر حال ما تا حدودی مثلا موافقشون بودیم و همراهشون بودیم، حتی به جایی میرسیده که خانم ها میخواستن تا یک مرحله‌ای به یک پیشرفتی دست پیدا کنن فورا سد ایجاد میکردن، موقعیتشون رو محدود میکردن. مثلا ببینید دقیقا اینها معتقدن مثلا همین بحثی که هستش، یعنی اینها معتقدن که در واقع چون من با طیف های مختلفشون اصولگرایان و اصلاح طلب ها اینا کار کردم، در کل یه عقیده دارن، عقیده یعنی جایگاه زن رو همون چیزی که خودتون اشاره کردین در خانه میدنن، بچه دار شدن و فلان اینا، مقوله جنگ و به قول خودشون دفاع مقدس چیزی بوده که میگه در انحصار مردان بوده. مینو بدی از زنان روزنامه‌نگاری بود که برای تهیه گزارش به مناطق جنگی رفت، اما سفر او با مخالفت و نگرانی مردان روبرو شد. یک هفت‌هشت ماهی داشتن شورای سردبیری روزنامه مذاکره میکرد که این خانمای همکارون برن، آخه مثلا چرا نباید برن اینا، خلاصه که قبول کردن. به هر حال ما از همون زمانی که راه افتادیم گفتن که ما یه گروه سه نفری بودیم که از خانم‌ها راه افتیم با یه آقای عکاسی که کنار ما اومد، بعد گفتیم نه ما عکاس نمیخوایم، به سلام خانم عکاس جنگ بوده، ایشون خودشون هستن و عکسای مربوطه رو خیلی قوی هم میگیرن و ما هم دو نفر دیگه به سلام گزارش نویس هستیم. بعد گفتن نه چون شما دارید میکشه جبهه‌های جنگ، یه آقایی که از اصلا به سرویس گزارش، به گروه گزارش ربطی نداشت، در واقع از سرویس شهرستان ها بود، ما خودمون از زیر چرخ اون رو آوردیم بیرون. به هر حال این نگاه سنتی خانم آسمی بود و اینا به هر حال، ولی خب من خودم فکر می‌کنم در اون سفری که بود به رغم همه محدودیت‌هایی بود ما صد و شکستیم. در جنگ ایران و عراق از زنان کمتر صحبت شده، چه زنانی که به جنگ رفتند و چه زنانی که جنگ به شهر و خانه آنها آمد. در روایت رسمی جمهوری اسلامی از زنانی که جنگیدند اما در چارچوب ایدئولوژیک جمهوری اسلامی جا نمیگیرند نشانی نیست. فرین آسمی، بی بی سی. معلوم نیست چند کودک زیر 18 سال در جبهه‌های جنگ ایران و عراق جنگیدند. بر اساس آمار بنیاد حفظ آثار و نشر ارزش‌های دفاع مقدس فقط 33 دانش آموز در جنگ کشته شدند. حکومت ایران در 14 دهه گذشته از نوجوانان کشته شده در جنگ با افتخار یاد می کند. داستانهایی مثل حسین فهمیده بارها تکرار شده. بر اساس پیمان نامه حقوق کودک شرکت آنها در جنگ ممنوع است، ولی ایران در آن زمان عضو این پیمان نامه نبود. در 40مین سالگرد آغاز جنگ کاوه مشکات از داستان یک کودک سرباز و عکاسی که شاهد حضور این سربازان بوده گزارش می دهد. من کلاس سوم راهنمایی ام، اومدم اینجا. امتحانات دادی ولی؟ بله امتحان. بله ها، من در حدود 16 سال برای چی اومدی؟ برای اینکه به پاسخ امام لبیک بگویم. احمد 17 ساله بود که به جنگ رفت. همان سالهایی که هزاران نوجوان همسن و حتی کوچکتر از او به جبهه ها می رفتند. من خب خیلی سنم پایین بود. مرتب می رفتیم ما را اوایل جنگ ببرن، هم سنمون پایین بود هم قدمون. ولی سال 63 به هر حال ما رفتیم که ما را ببرن جنگ. یکی دو از بچه ها من عملیم شناسنامه رو تقلب کردم، من 17 سالم بود، پاک کردم با تیر کردم 19 سال. یه ما دیگه میخواست میده من یه ما دیگه پاک الان اینجا جانی ساخه نه من خواهی میتو با این سامو کنم یعنی میرم یه را درمه باز شما الان در خونه مهم تره دیگه نه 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 64 چند ماه مشکلاتی پیش اومد، دیدم دوباره رفتم جنگ، یعنی درست اوج ولفجر 8 بود. روزی نبود که روزنامه ها و مجله ها عکس و خبری از جنگ و جبهه منتشر نکنند. روزنامه جمهوری اسلامی هم که یک سال پس از انقلاب انتشارش را شروع کرده بود
عکاس جوانش سعید صادقی را از همان ابتدای جنگ به خوزستان فرستاد. از زمان 8 سال جنگ 74 ماش تو منطقه و 34 عملیات حضور داشتم و 3-4 بارم زخمی شدم. مدتی پس از آغاز جنگ، ضعف ایران در جبهه زمینی باعث می شود استراتژی نظامی ایران روی بسیج مردمی متمرکز شود. روایت های جنگیدن کودکان 13 ساله تبدیل به داستان های ابرقهرمانی شد و هزاران کودک سرباز بدون اینکه کسی جلویشان را بگیرد راهی جنگ می شدند. والا فضایی بود که فضای تبلیغاتی، فضای انقلاب، فضای جنگ، یه فضایی بود که برحال ما برحال هرچی بود که یک تحت تاثیر فضایی قرار می گرفتیم که بریم از وطنمون دفاع کنیم، حتی جونمونو بدیم و حتی عشق شهادت داشتیم، یعنی از وطنمون دفاع کنیم عشق شهادت هم داشتیم. بچه های ما امروز در تظاهرات و هیئت ها و روزخوانی ها بزرگ می شوند. این شکل پمپاژ کردن احساسات، خود من از زاویه عکاسی به پختگی رسیده بودم، به تجربه رسیده بودم که تأثیر داشت توی تبلیغات سطح جامعه. حکومت ایران پس از گذشت 40 سال همچنان از حضور نوجوانان در جنگ تقدیر می کند و آن را نشانه بلوغ بالای آنها می داند. نوجوان‌های 14 ساله 15 ساله رفتن توی میدان جنگ مثل مردان جوان کارآمد رشید جنگیدن، بعضی به شهادت رسیدن مثل حسین فهمیده، مثل کوه. یه پسر بچه 16 ساله 15 ساله 17 ساله مثل کوه در دوران اسارت در مقابل اون مأمور بعثی خبیس و سختگیر می ایسته. کجا این چیزا هست؟ کجای دنیا هست؟ معلوم نیست چند کودک سرباز در جنگ ایران و عراق شرکت داشتند، اما بر اساس آمار نهادهای نظامی بیش از 33,000 دانش آموز در این جنگ کشته شدند و بعضی اسیر و تعدادی هم شیمیایی. برخی هم صحنه مرگ رفقایشان را هیچ وقت از یاد نبردند. ماسکم داشتم، نه اینکه نداشته باشم، اینه که مثلا حالا دست کی افتاد، چطوری ماسکم چی شد، از دستم خارج شد، خداییش من یادم نیست که خودم بی ماسک شدم. بعد که شیمیایی زد، به هر حال من آمدم پدای شکمی رو آب زدم، به دماغم بستم، دوباره بعد از حتی آتروپین به خودم زدم دیگه. بعد آمدیم عقب، خیلی اونجا تاثیر آنچنانی نداشت که ما هم بیفتیم، اوایل چیز بود، ولی بعدها که اومدیم پشت خط سینمون درگیر میشد، باز مدتی خوب میشد با کوچکترین نمیدونم سرمایه، با کوچکترین گرد خاکی. مواجهه با این اتفاق تا به امروز نوجوانانی که به جنگ رفتند و حالا مردانی میان سالند را رها نکرده. این به خصوص در مورد کودکان روی تمام زندگیشون اثر گذاشته، نه اینکه بزرگسالان نمیگذاره، ولی به خاطر اون در حال رشد بودن مغز کودک، اون آسیب مرتبط با استراب و استرس سمی روند اون رشد رو مختل کرده و بعضی اینها دچار اختلالات تمرکزی شدن، دچار اختلالات رفتاری شدن، اینها دچار کابوس هایی بعضن شدن. شجاعت نوجوانان در جبهه ها روایت رسمی آن روزها بود، ولی در جبهه و سنگر کودکان پس از دیدن چهره واقعی جنگ در سنگر کس کردند و گریستند. عملیات ولفج مقدماتی، همین تو خودم که پیچیده بودم زمینه میکندم که به اصطلاح گلوله یا ترکش به من نخوره، یا صدای یک ناله شنیدم، فریاد میکشید، به مادرش فوش میداد، یکی خوردم، به سختی خودم رو سمت نزدیکش دو متر بیشتر فاصله نداشتیم، خودم انداختم تو سنگر این نوجوان
که وقتی برخورد کردم اصلا این خیلی جوونه، نوجوونه، شاید دیگه بکنم 12 سال، بیشتر دیگه نداشت. بغلش کردم تو این زازار گریه، از ترس وحشت کرده بود، زازار گریه میکرد، فقط هم به مادرش فحش میداد. گفتم چرا به مادرت فحش میدی؟ مگه اون تو رو آورد اینجا؟ اون به من تشویق کرد که برم اینجا، من برای جانم و فدای نهضت امام خمینی بکنم. بعد این دوربین من دید یک کمی و خودم رو دید آرامش بده کرد. روایت‌های مختلفی از استفاده از کودک سربازان برای باز کردن معبرهای مین نقل شده. خسته بودم، یه جایی رفتم توی سنگر خودم رو در واقع ولور کردم. همینجور یواشوش یه زمان حس اشک و ناله اونا شنیدم، جو خوردم، بلند شدم، تاریکم بود دیگه، بعد رفتم سمت سنگرهای بالاتر، دیدم یه تعدادی جوان نوجوان اونجا دارن گریه و زاری میکنن. من اومدم تو پتوام به دم در آویزون کرده بودم، پتوهای سربازی، بعد رفتم سمت این پتو رو کشیدم که برم داخل. یک نفر اونجا نذاشت من برم داخل، ایشون اومد بیرون گفت ببین اینا قرار برن مثلا روی مین، دارن آخرین ناله ها و سوزای اون احساسشون رو میریزن بیرون. من خیلی شوکه شدم، انقدرم خسته بودم، همون دم در همونجا خوابم بود داشت بخواییم. یه زمان بلند شدم دم و همه رفتن، سرصدایی هم نیست. من به هر حال رفتم سراغ اینها، من یکی دوتا که زنده بودم دیدم همونا هستن، رفتم سراغ گفتم چی شد؟ گفت بچه ها راهو باز کردن. رفتم دیدم تعدادی از این بچه که اون شب اونجا بودن روی مینها در واقع حرکت کردن و جانشون رو فدا کردن. بعضی از آن سربازان کوچک همان عکس های روی دیوار باقی ماندند و تعدادی هم برگشتند. سعید صادقی عکاس جنگ پس از 30 سال تصمیم میگیرد به دنبال صاحبان این عکس ها برود. 12 سال شروع کردم این جستجو رو انجام دادن. مادری که فرزندش در عملیات کربلا 5 شهید شده بود، من سال 96 بردم پیداش کردم، این چنان این عکس منو گرفته بود، در آغوش گرفته بود، انگار بچهش زنده شده، یعنی از اون ور دنیا اومده پیشش. نوجوان بود اون موقع که عکس گرفته بودم، نوجوان بود، مثلا زیر 14-12 تو این مایه سنش، من تو سنش دقیقا ذهنم نیست. تو عکسای اون روز در این جستجوهای من خیلی روح و روان جدیدی وارد بدن این خانواده ها میکنه، چون اکثرا افسرده و در عمق زخمای جنگ پیچیده شدن. احمد حالا 50 سال از عمرش گذشته، ولی زخم‌های جنگ همچنان با اوست. او دنبال جواب سوالی است که پاسخ دادن به آن سخت است. واقعا 40 خورده سال گذشته، می‌بینیم که من مثلا من چه آثاری از جنگ دارم؟ یک بچه معلول 85%، یه پای ببخشید دو برابر پای دیگه تو کفش جانو میشه. خب من واقعا وقتی اینا رو میبینم خودم اصلا مشکوک میشم، مثلا برای چی اصلا رفتم تو دو راهی، سه راهی، چهار راهی این کار گیر کرده. کاوه مشکات، BBC. سه شنبه گذشته 80مین سال روز تولد محمد رضا شجریان استاد آواز ایران بود. آقای شجریان بعد از آخرین پیام ویدیویی خود در نوروز 1395 دیگر به دلیل بیماری در هیچ برنامه عمومی ظاهر نشده. همزمان بر اساس مدارکی که به دست BBC فارسی رسیده بود، محسن هاشمی رئیس شورای شهر تهران در نامه محرمانه از پیروز جناحی شهردار خواسته که تا اطلاع ثانوی مصوبه شورا را در مورد تغییر نام خیابانی به نام محمد رضا شجریان اجرا نکند. شماری از محافظه‌کاران تندرو آقای شجریان را خواننده فتنه نامیدند. فرج بالفکن در گزارشی زادروز استاد آواز ایران را گرامی داشته. خداوندگار آواز زمانی ما می‌خوانندش. 80 سال پیش در چنین روزی سرنوشت او بر الحان موسیقی رقم خورد. به قول لسان الغیب
رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید. محمد رضا شجریان در بیش از 50 سال زندگی هنری حرفه‌ایش همواره اجراهای شورانگیزی داشته. بهترین توصیف را هم از زبان یار گرم و گلستانش بشنویم. دونستان آقا چه خوبان همه دارن تو تنها داری، توانایی هاش در اجرای ابیات اغزال سروده های بزرگان ما، بزرگان ما که میگم بزرگانی که واقعا شاید بشه گفت که در جغرافی های فرهنگ بشری جایگاه خاصی دارن، نما شجریان سهم بسیار بزرگی دارن. گاه فکر میکنم که مردم ما باید بیشتر شجریان دوست داشته باشن، چون حافظ، سعدی، مولانا، خواجو، هر آن کی که به سمتش میره و جلب و جذبش میشه دقیقا بغل میکنه، میذاره توی بغل مخاطبش. یا به تعبیری که سایه شاعر معاصر از این غزل حافظ دارد و اجرای استادانی آقای شجریان در گوشه حجاز دستگاه ابو عطا. بعضی تیکای آواز شجریان شاهکار بود. من فکر می‌کنم اگه حافظ بود پا می‌شد غرق بوسه می‌کشد. اونجایی به مفلسانی و مفلسانی خیلی عشق. اما از سبک و سیاق آوازی آقای شجریان چه می‌دانیم؟ در حال استاد شجریان چند دوره مختلف رو در کار آواز طی کرده. یعنی دوره اول که من نامش می‌ذارم دوره تقلید، که سال‌های قبل از آشنایی با مرحوم برومند و حتی رفتن از عبدالله خان دوامی بوده، استاد عبدالله خان دوامی که تازه به تهران اومده بودن و بیشتر تحت تاثیر کارهای زلی بودن، تا حدودی از کارهای استاد بنان در واقع تقلید میکردن. یه دوره برخی از آوازهاشون شما میبینید از کارهای استاد احمد قوامی فاخته‌ای در واقع تقلید میکنن. این دوره خودشون هم البته به این ماجرا معترفن در گفتگوهاشون که دوره تقلید بوده، حتی جای عنوان میکنن که وقتی من زلی گوش میدادم دیگه هیچ کار دیگه گوش نمیدادم، چون میخواستم دقیقا لحن کار زلی در واقع توی جان من بشه. دست به جان نمیرسد تا به تو برفشان. چه بسا غیبت سالهای اخیر آقای شجریان به دلیل مبارزه با بیماری سرطان ریه موجب شده که برخی از استادان موسیقی به فکر جانشینانی برای فردا باشند. استاد شجریان وقتی استاد برومند با ایشون کار میکردن، مثلا آوازهای طاهرزاده رو با ایشون کار میکردن دیگه، همون راک معروف یا اصفهان یا بقیه آوازها، خب این آوازهایی بود که آوازهای طاهرزاده بود و شجریان هم از همون مسیر به اون جایگاه رسید. هیچ وقت من خودم به عنوان ببخشید میگم استاد محمد رضا شجریان نمیشناسم و خودم اینجوری نشناختم. همیشه خودم به عنوان یه آدم معمولی که دارم با همه زندگی میکنم و نیازها رو حس میکنم و به حال از اون جایگاه و دیدگاه به جامعه هم نگاه میکنم، ولی بعد موقعی که میخوام کار بکنم میگم خب حالا من باید این حرف رو بزنم.
صرف نظر از همکاری با حدود 90 برنامه گلها، از آقای شجریان بیش از 60 اثر برجسته آوازی هم منتشر شده. علاوه بر اینها به ویژه در دهه 60 که موسیقی ایران یکسره به محاق رفت و اجرای عمومی کنسرت ها فراهم نبود، در محافل خصوصی حدود 300 اثر از او ضبط شده که همچنان برای شنیدنشان باید منتظر ماند. فرج بادفکن، بی بی سی. هر هفته همین ساعت میتونید بیننده گزارش‌های باشید که در این برنامه انتخاب شده. برنامه خبرنگاران تا یک هفته روی وبسایت ما به نشانی bbcpersian.com و همینطور روی صفحه یوتیوب bbcpersian قابل دسترسیه. تا برنامه بعد، بدرود.